من بزرگ نشدم تو محله سیاه پوستا با رپ و گنگ و دنگ و فنگ و جنگ و تفنگ. نرفتم توی دعواهای خیابونی با دوستام با مشت و چک و سنگ و مرگ و ترس و کتک. نداشتم شلوار بگ نه کت کمری، نه تو باند پخش مواد بودم نه پنجه باکس خطری. تو جیب بود کوچیک بود محدوده عملت، تو نداشتم خالکوبی هر گوشه بدنه، تو نبود کلابی که تو شیپ هاپ دنس یاد بگیرم، نه آدم رپی میشناختم. چیزی نبود که بشه انتخابش کرد و تش همه چی ختم میشد به ازدواج من و خشم. زمین بسکتبال کم شریک لحظه ها قم، عقیده کشک با بر ترین شکنجه ها قم. یخ میزد تو سینه قبرستون آرزوهای دیرینه پر کینه شد. اینه میگفتن اون که ما میگیم درسته، اعتراض نداری، خوب و بدی نیست، حق انتخاب نداری. 12 سال چرت و پرت تو کلمون کردن، تو مدرسه بازم بی سواد از خواب بیدار شدیم بیکار جیب میبار. هیچ یارایی نبود به جز سیگار ویت لیوان و جینکی ناخو هیچ دارایی نبود، هیچ جا پایی نبود. خیلی ها راهو گم کردن و خیلی ها باختن، زندگی ها سوخت بزن چشای خیلی ها رو دوخت بدن. خیلی ها میدادن روح برم، خیلی ها مثل من موندن، خیلی ها سوختن و خیلی ها ساختن. این بعد کبور در و دسته بود و هست، این بعد کبور شب دستمون بست، این بعد کبور تو پای گردم و دیدم تنها راه رفتم منمونم شب با محفظم. با شلوارک با آنتن تو کف کلیپای باحال دریک بیت میزد و ام میخون بارا من ما هم هد میزدیم عشق میکردیم باهاش، هی میرفتیم پا آینه تا کار به جایی رسید. تمشون فضای حسرت میداد میافتادی به یاد بالای بستر، به یاد پاهای خستن، به یاد همه اون سالایی که مفت بالای رپ شناس تو دریاچه پول پشتت سرمایه قول. همین دلیلا کافیه واسه رشد تو این خوب بله نبود. تازه بگذریم از نشناختن رپ تو این گنبد کبود، تازه بگذریم از تنهایی و تک خوری و تک روی و سک خوری ها، تازه بگذریم از حرف ببره و رک زدن و حق کشی و حق خوری ها. بگذریم از این که برعکس مدیر سایت واسه رپ تعیین تکلیف میکنه، یا اون که هیچ کی سر جاش نیست تو جرپیه با پول تو زمین رپ شیر میشدش. بگذریم از اونا که تر زدن واسه پول تو رپ، ما تو زیر زمین اونا تو آسمون بودن. کارا که فروش نمیره پشت پشتیبان مالی اونا که جون کندن هدف دارن تو رپ. بگذریم از مخاطبایی که مجانی میشنیدن و طلبکارم بودن. این بعد کبور در و دسته بود و هست، این بعد کبور شب دستمون بست، این بعد کبور تو پای گردم و دیدم تنها راه رفتم منمونم شب با محفظم. نداشتیم آزادی فکر نه بیداری محض، نه آچاری که صفر کنه پیچایی که هست. رفت سردرگم بدون سرگرمی رو زر بر حرفی پرد کردیم رپ و شب گردی شب و سردردی بعد من و غم بلعیدن و سرد خندیدن و تک و تنها رو خط و تک چیدن کلمات دیدن هدف و گرمم میکرد. تو جاده های سفید خطدار راه رفتم، کسی که تنهای شب با ما حرف زد. تیک تاک رفت ساعت و زیر تصویر با فونت ریز نوشت 6 سال بعد. هنوزم آرزو و امید عاشق همه تو دل من خونه دارن و منم عاشق شبم. یه زوج خوشبختم توی خونه که خیلی شکسته و هر دفعه شده محکم‌تر. هنوزم بعضی وقتا دلگیر داستان میشم یه ماشین بدون گلگیر و والپا. هنوز مثل رود جاری مثل کوه پست دلمون مرد خوب داریم، نه چش خون باری جوان روز بارید به رفت فضای خوب دادیم. راه زیاد بیتر سختی ها رو بکوب و بخون و بگو ما پیاده این مرد.